بسم الله الرحمن الرحیم. حضار محترم، اساتید گرامی، خواهران، برادران، جوانان، من خود بسیار خوشبختی احساس میکنم که امروز به یک مناسبت بسیار میمون و نیک که فراغت یکی از جوانای بسیار مستعد و متحد ما آقای میرویس جان عالمی است که از دانشگاه فونکس ایسویشن امریکا موفقانه دوره پیلیتی خود به اتمام رسانیدند و حال آماده خدمت بر افغانستان هستند. خود در بین شما میبینم. با استفاده از فرصت اول از فامیل آقای عالمی تشکر میکنیم که فرصت بر ما مساعی ساختن و یک محفل به خاطر تشویق نه تنها خود فامیلشان آقای میرویس جان عالمی بلکه برای همه جوانای ما اینجا گرفتن. من تشکر میکنم. در واقعیت این محفل به نظر من و نظر همکارای من یک محفل تشویق برای جوانایی هستند که آماده هستند به خاطر تقویت سکتور خصوصی کشور و خدمت برای افغانستان در افغانستان میرن و یک سرمشق نمونه برای همه جوانای ما است که به یقین این تجربه است که ما روزگار دشواری در افغانستان سپری کردیم. افغانستان شرایط بسیار دشواری دیدیم، ما مهاجرت ها را دیدیم و این نشان میده که در مهاجرت هم فرصت هایی وجود داره. اگر ما استفاده بکنیم ما میتونیم از این فرصت ها هم به نفع شخصی خود، هم به فامیل خود، هم به وطن خود استفاده بکنیم. از این خاطر من به نمایندگی از همکارای خود و اجازه بدید به نمایندگی از شما یک دفعه دیگه مراتب هم قدردانی و هم تبریکات خود به فرزند متعهد و مستعد میرویس جان عالمی ما تقدیم میکنم که موفقانه دوره تحصیلات خود سپری کردند و امروز آماده هستند که در افغانستان برند برای شرکت کامبیر که شرکت نوپا و جوان در عرصه سکتور خصوصی افغانستان از کار بکنند. بازم برتان هم تبریک میگم، هم موفقیت های بسیار بیشتر برای شما خداوند میخواهیم. من مطمئن هستم که این موفقیت نه تنها پشت کار مصممانه و قاطع خود آقای میرویس داشته و به یقین که فامیلشان هم برای اینا کمک کردن. حمایت فامیل ها بسیار مهم است. از خاطر من بار دیگر از والدین محترم به خصوص کسایی که اولادشان در اینجا سرشان کار میکنن، زحمت میکشن، اونا را آماده میکنن برای افغانستان آینده، از همهشون تشکر میکنم. از فامیل آقای عالمی هم تشکر میکنم که برای حتما کمک کردن، فرصت مساعد کردن و خاصتا تصمیم از اینا را برای برگشت بر افغانستان و خدمت به افغانستان و برای همهشون تبریک میگم. هموطنان عزیز، اما قسمی که خودتون خوبتر میفهمید در 13 سال اخیر در افغانستان ما شاهد دستاوردهای بسیار زیادی در کشور هستیم. فضل خدا افغانستان 13 سال پیش نیست. من یقین دارم بسیاری از شما در افغانستان رفتین، سفر کردین، افغانستان عزیز دیدین. در افغانستان در عرصه حقوق بشر، حقوق زن، تعلیم و تربیت، معارف، سرک، ساختمان، مطبوعات، مواصلات، در همه عرصه ها دستاوردهای بسیار چشمگیری و میان آمده و یکم از این عرصه ها خود تقویت عرصه خود تجارت و سرمایه‌گذاری در افغانستان و از جمله تقویت سکتورهای خصوصی است که یکی هم شرکت‌های هوایی در افغانستان است که ما شاهد ایجاد شرکت‌های خصوصی در افغانستان و پروازهای بسیار زیادی در افغانستان در میدان‌های هوایی افغانستان هستیم که فکر می‌کنم روزانه بیشتر از 60 پرواز در افغانستان صورت می‌گیره از ترکیش ایرلاینز و از فلای دبی و امارات و ایندیان ایرلاینز، همه شرکت‌های مهم بین‌المللی و اینا دستاوردهایی هست که برای ما همه غنیمت است. به اساس زحمات مردم افغانستان، دولت افغانستان و همکاری جامعه جهانی به دست ما آمده و هر یک از شما در اینجا همیشه نقش داشتیم و تقویت شرکت‌های خصوصی در افغانستان و خصوص با برگشت مصممانه جوانایی مثل میرویس جان من یقین دارم هنوز بیشتر توقیت پیدا میکنه و یک امیدواری کلان برای ما و دست میده که افغانای ما که بیرون از کشور مهاجر شدن اونا سرمایه فردای افغانستان هم میباشند.
طوری که ما امروز همکارای مختلف ما شما شاهد بودیم در اینجا علی رغم دستاوردهای بسیار فراوان 13 سال در کشور از طریق مطبوعات دنیا ما تاکید کردیم و ما خود ما در روزهای ملل متحد و سازمان امنیت همکاری در اروپا میشنیدیم که نگرانی بسیار زیادی بود که بعد از سال 2014 دنیا از افغانستان میره و افغانستان پس شاید به سالهای 2001 و 2000 پس بگرده و آیا مردم افغانستان توانایی حفاظت از دستاوردهای 13 سال داره و نداره، یک عالم شک و تردید در بین جامعه جهانی ایجاد کرده بود. خوشبختانه اما قسمی که همگیتون شاهد هستین انتخابات 16 سور 2 هفته پیش در افغانستان یک دفعه دیگه ثابت کرد که مردم افغانستان دیگه افغانستان 13 سال پیش نیست. ما در افغانستان قوت‌های مسلح داریم که از مردم افغانستان، از امنیت افغانستان دفاع بکنه. ما مطبوعاتی داریم که بسیار با فرهنگ عالی کمپین انتخاباتی را برام اندازند. ما مردمایی داریم که با فرهنگ عالی با توانایی لازم به حیث کاندیدای ریاست جمهوری و شورای ولایتی خود کاندید میکنند و به خصوص ما مردمی داریم که دیگه با خشونت وداع میکنند، تصمیم میگیرند که به خاطر افغانستان باثبات در پای صندوق‌های رای برند و رای خود بتن و با انگشت‌هایی که امروز در تلویزیون‌های کابل میشنید با انگشت خود در برابر مشت‌های ظالمانه اونا جواب خاطی بدن که همگی بر ما شما مبارک است. ما انتخابات یک دفعه دیگه ما در دهلیزهای ملل متحد و در بین دیپلمات‌ها دیدیم همیشه بر ما تبریک گفتن. یک دفعه دیگه فکر جامعه جهانی را تغییر داد که نه، مردم افغانستان پس دستاوردهایشان برگشت ناپذیر است. افغانستان به طرف ثبات میره. مردم افغانستان تصمیم گرفته که وطن خود بسازند و افغانستان سزاوار ادامه کمک ها می باشد. لحاظ بسیاری از کشورها پس مصمم هستند که شک و تردید یک طرف بذارن و امروز افغانستان در دارالمدت کمک بکنن و همکاری بکنن. اما یک فرصت تاریخی دیگه برای ما آمده. این فرصت تاریخی رو من فکر میکنم از ما، از همه، هم از دولت افغانستان، هم از مردم افغانستان، چه در داخل هستند چه در بیرون، میخواهد که ما بیشتر از پیش کار بکنیم، از این فرصت تاریخی استفاده بکنیم تا باشه خداوند بکنه افغانستان ما یک افغانستان باثبات، یک عزم با افتخار و سالم جامعه بین‌المللی باشه که روز ما و شما از اینجا پس وطن خود بریم با عزت و آبرو یا در سایر حیات یا در زندگی بتونیم بریم پس بیاییم. از این لحاظ وطن سر و همه حق داره. فرصت تاریخی برای همه پس مساعد و میسر شده و ما امیدوار هستم که همه ما شما در اینجا سهم بگیریم. ما با استفاده از فرصت از همه هموطنای عزیزی که در گویانا در اتریش هستند، همیشه قلبشان به خاطر افغانستان تپیده، همیشه افغانستان را دوست داشتند، همیشه به خاطر افغانستان بودند، در محدوده توان خود بر افغانستان کار کردند و هنوز آماده هستند اولادای خود تربیه بکنند، فرزندای مثل میربرز جان اینا آماده بکنند بر خدمت برای آینده افغانستان. از همه شما من تشکر میکنم. برای شما، برای فامیلایتان، برای رضایتان از خداوند سعادت و توانایی میخوایم و برای افغانستان عزیز ما ثبات، شگوفانی، دموکراسی و امنیت پایدار از خداوند میخوایم. باز یک دفعه دیگه همه شما تشکر میکنم. از فامیل لیمسیف تشکر میکنم ما را یک جا کردن. برای میربرز جان عزیز از خداوند موفقیت میخوایم و خدا کنه که ما شما همیشه در چنین جشن‌ها به خاطر از اینکه عزیزان ما بتونن آماده شوند برای افغانستان و با آینده خود کار بکنن یک جا شویم. بسیار تشکر از توجهتان.